میدونید خیلی از افرادی که خیاطی میکنن اسم برش ها رو جابجا میگن یا اصلا این مبحث رو به طور کامل یاد نگرفتن. امروز قراره توی این ویدیو همه برش ها از سرشانه و عصایی تا فیانگو و نیمه حتی فرمدهی و ترک کردن برش ها رو به صورت یک جا کامل نکته به نکته بهتون آموزش بدم. این آموزش میتونه یک مرجع همیشگی برای شما باشه. سلام، من مرضیه هستم. به کارگاه کوچیک من خیلی خوش اومدین. برای دیدن این آموزش تا انتها همراه من باشید. اولین برشی که میخوام امروز راجع بهش صحبت کنم برش از سرشانه است که از سرشانه شروع میشه و تا قد لباس، تا پایین قد لباس ادامه داره. اولین کاری که میکنید اینه که شما یقه لباستون رو به هر شکلی که خواستین طراحی میکنین. اگر که نیازه که حلقه گردن رو آزاد بکنین، این کار رو انجام میدین. مثلا من برای یک مدلی میخوام یک یقه گرد داشته باشم، میام مقداری حلقه گردن رو آزاد میکنم. این قسمت ها دور ریز میشه. حالا باید بیام این مقدار باقی مانده سرشانه رو اندازه بزنم و 1/2 رو پیدا کنم. اینجا میشه 1/2 سرشانه باقی مانده من. خب توجه کنین، اگر که شما یقه‌ای دارین که حجم زیادی رو بخواین برای این یقه باز کنین، مثلا میخواین یک لباس مجلسی بدوزین، یک یقه گرد خیلی بازی داره، مثلا بازی یقه تا اینجاست و شما مثلا به فرض مثال این یقه رو دارید. خب ببینید، اگر که شما بازی یقتون اینجا باشه، حجم سرشانه که میمونه حجم سرشانه کمیه. شما اگر بیاین نصف این محدوده رو پیدا کنین، نصف این محدوده تقریبا این نقطه میشه که نزدیک میشه به انتهای سرشانه. و اگر شما بخواین برشتون رو طراحی کنید و این برش به این قسمت برسه، خب برش زیبایی نخواهید داشت. پس شما زمانی میتونین برش از سرشانه داشته باشی که مقدار بازی یقتون زیاد نباشه. 1 الی 2 سانتیمتر نهایتا شما یقه رو از گوشه گردن گشاد کرده باشین یا اصلا یقه رو باز نکرده باشین. اگر یقه شما 5 سانتیمتر 6 سانتیمتر آزاد شد و این قسمت ها دور ریز شدن و حجم کمی از سرشانه شما باقی موند، دیگه شما برش از سرشانه نباید داشته باشید. برش های دیگه مثل فیانگو یا برش عصایی باید داشته باشید. پس من نصف سرشانه رو پیدا کردم و علامت زدم. حالا باید برشم رو طراحی کنم. شما برش از سرشانه رو باید توی الگوهای 5 تار اجرا بکنین. توی الگوهای بدون 5 تار هم شما ممکنه برش از سرشانه داشته باشین، ولی اون برش از سرشانه واقعی نیست، یک برش نماه. مجدد اومدن نصف سرشانه رو پیدا کردن، از نصف سرشانه نصف کمر رو هم پیدا کردن، یک خط صاف کشیدن تا پایین. یک برش که فقط حالت نما داره. اون کارایی برش از سرشانه در الگوهای 5 تار رو نداره. در الگوهای 5 تار کار پنس‌ها و برش‌ها نشون دادن فرم بدنه. پس توی الگوهای بدون پنس اگر شما این طراحی رو انجام دادین، انتظار خروجی برش از سرشانه در الگوهای 5 تار رو از اون الگو نداشته باشین. خب حالا میام و این علامت رو وصل میکنم به نوک پنسم. من اینجا یک پنس کمر دارم، یک پنس کنفر دارم. باز این پنس کنفر رو شما ممکنه نداشته باشید. ممکنه از الگوهایی استفاده کنید مثل متد صادری که این پنس کنفر رو نداره. باز فرقی نمیکنه. شما این علامت رو وصل میکنید به نوک پنستون و از اینجا وصل میکنید به پایین قد لباس. خب این خط شد برش از سرشانه ما که باید من از این برش لقی بگیرم. فاصله نوک سینه تا سرشانه رو اندازه میزنم، هر چقدر که بود نصفش میکنم، 1/2 رو به دست میارم، از طرفینش به اندازه نیم تا 1 سانتیمتر لقی میگیرم. یعنی نیم سانتیمتر از این ور، نیم سانتیمتر از این ور میرم و لقی میگیرم. حالا کی نیم برم که 1 برم. اگر که فرد سینه های کوچیکی داره، معمولا اون تو خالی بودن و فضای بالای سینه‌اش کمه، پس شما عدد کمتر رو انتخاب میکنین. اگر که سینه های متوسطی داره، 75 میل به سمت چپ، 75 میل به سمت راست. اگر سینه های بزرگ و یا پروتزی داره، 1 سانت به چپ 1 سانت به راست برید و لقی بگیرید. حالا من باید از این ابتدا وصل کنم به این علامت حالا نیم تا 1 سانتیمتری که به عنوان لقی بیرون اومدم. بهتره که شما وقتی میخواین این برش رو طراحی کنید، از نوک سینه به اندازه 1 الی 2 سانتیمتر، پس از اینجا
به اندازه 1 الی 2 سانتی متر بالا بیاین و مستقیما برشتون رو به نوک سینه وصل نکنین. اینجوری اون آرایش و اون طراحی برشتون زیباتر میشه. به کمک پیستوله یا به کمک دست از این نقطه به اینجا و به این علامت وصل میکنم و دوباره از این نقطه به این علامت و اینجا وصل میکنم. با دست هم میتونید این کارو بکنید. این قسمت دورریز میشه و لقه پنس سرشانه گرفته میشه. شما اگر این لقه رو نگیرین، وقتی پنس رو دوختین این قسمت به صورت بق در میاد، حالت پف داره. خب حالا برای قسمت پایین هم باید یک لقه بگیریم. میام از قسمت کمر تا نوک سینه رو، این پنسی که دارم رو به 3 قسمت تقسیم میکنم. با یه رنگ دیگه انجام میدم. این رو به 3 قسمت تقسیم کردم. این سمت هم به همین ترتیب. از هر طرف به اندازه نیم تا 75 میل بیرون میام و علامت میزنم. خب حالا کی نیم و کی 75 میل باید خارج بشیم. ببینین اگر که شما دارین این لباس رو، این الگو رو برای یک لباس جلو بسته طراحی میکنید، لباسی که میخواید این لباس بره از زیر سینه، قشنگ زیر سینه بخوابه، پف نباشه، لقی نداشته باشه، شما عدد بیشتر 75 میل رو خارج میشین. اما اگر برای یک لباس گشاده، برای یک لباس آزاده، برای یک لباسی که اصلا جلو بازه، شما عدد کمتر، عدد نیم رو میایید. حالا از این قسمت نوک سینه میام به این قسمت و میام به انتها روی خط کمر. باز دوباره میتونید هم از پیستوله استفاده کنید، هم میتونید به کمک دست. این قسمت دیگه دورریز میشه برای قسمت پنستون. با این کار لقه پنس زیر سینه رو هم گرفتیم. خب این قسمت ها برش خورده میشه. این سمت میشه جلوی شماره 1، این قسمت میشه جلوی شماره 2. وقتی که برش زدیم باید پنس کنفور رو ببندیم. نمیشه که ما هم پنس کنفور داشته باشیم هم برش داشته باشیم. این پنس رو میبندیم، منتقلش میکنیم به پنس سرشانه. حالا ممکنه شما از متد سادریک استفاده کنید. توی متد سادریک ما پنس کنفور رو نداریم، فقط پنس زیر سینه رو داریم. اون موقع دیگه شما نیازی اصلا پنسی ندارید که بخواید ببندینش و همین رو فقط برش میزنید، همین مراحل رو انجام میدید. ولی دیگه باز انتظار نداشته باشین که این پنس سرشانه‌ای که اینجا داریم اون حجم سینه رو به شما بده. این پنس سرشانه، این پنس کنفوری که ما اینجا داریم حجم سینه رو ایجاد میکنه. این پنس اگر نباشه خطهایی به این صورت مورب به سمت پهلوی لباس شما، از نوک سینه به سمت پهلو میفته. پس اگر از متد سادریک استفاده میکنین و دارین این برش رو طراحی میکنین، این اتفاق اگر افتاد کاملا طبیعیه. خب حالا ما باید این برش رو برای قسمت پشت هم طراحی کنیم. برش قسمت پشت رو هم طراحیش رو انجام میدم و بعد کل 2 تکه رو با هم دیگه برش میزنم. طراحی برش از سرشانه در قسمت پشت یک مقدار متفاوت تر از طراحی برش در قسمت جلوه. شما البته میتونید فقط قسمت جلوتون برش دار باشه، میتونه قسمت پشت فقط پنس داشته باشه، ولی خب زیباتر اینه، مخصوصا توی برش از سرشانه، که اگر قسمت جلو برش از سرشانه داشت، قسمت پشت هم برش از سرشانه داشته باشه. خب این که شما بخواین این الگوتون روی دلای باز پارچه بیفته یا روی دلای بسته پارچه، یعنی اینکه شما قسمت مرکز پشتتون درز داشته باشه یا درز نداشته باشه، جای این برش رو تغییر میده. اگر که پشت لباستون درز نداشت، یک تکه بود، روی دلای بسته بود، توی متد مولر ما میایم از قسمت قد لباس، فرض کنید اینجا قد لباسه، پس فرض میکنیم اینجا قد لباسه، به اندازه 2 سانتی متر بیرون میرم و علامت میزنم و این 2 سانتی متر رو صاف وصل میکنم به گوشه گردن. این میشه خط مرکز پشت زمانی که قراره که الگوی من درز نداشته باشه. اگر که درز داشت 2 سانتی متر روی خط کمر، 2 سانتی متر روی خط باسن میرفتیم این قسمت ها رو به هم وصل میکردیم و بعد وصل میکردیم به گوشه گردن که دیگه خطمون یک خط صاف نبود.
خب حالا این قسمت CB رو من باید بندازم روی دلای بسته پارچه. خب این قسمت وقتی قراره بیفته روی دلای بسته ببینید حالت کج داره. برای اینکه این کجیشو از بین ببرم از اینجا به اندازه نیم سانتیمتر پایین میام به صورت صاف. ببینید قاعده گونیا رو میذارم روی قسمت CB، نیم سانتیمتر پایین میام و وصلش میکنم به پهلوی لباسم. اینجوری این کجی و اوریبی از بین میره و خودش رو دیگه نشون نمیده. پایین لباسمون حالت کج پیدا نمیکنه. حالا فرض کنید من میخوام لباسم درز نداشته باشه، روی دلای بسته باشه. این خط CB میشه خط مرکز، این خط آبی رنگ میشه خط مرکز جلو. میام فاصله CB تا این خط تیره پشت رو 1/3 رو جلو میرم و پیدا میکنم. یعنی اول اندازه میزنم، تقسیم بر 3 میکنم، 1/3 رو علامت میزنم. این روش برای دوستانیه که متد مولر دارن، الگوهاشون رو بر اساس متد مولر میکشن. حالا ممکنه شما اصلا متد مولر نباشه، متدای دیگه‌ای باشه، یا اصلا داری از الگوهای آماده استفاده میکنی که در ادامه میگن که شما برای هر متدی و الگوهای آماده به چه صورت بعد برشتون رو طراحی کنید. ابتدا برای متد مولر پس میایم اگر که این خط CB روی دلای بسته بود، میایم این فاصله رو تقسیم بر 3 میکنیم، 1/3 رو پیدا میکنیم، علامت میزنیم، برش از سرشانه و پنسمون رو روی این نقطه در نظر میگیریم. اما اگر که نه خواستید که این خط مرکز پشت لباستون درز بخوره، اون موقع میمدیم از این قسمت کنار، این خط اولیه به اندازه 2 سانتیمتر روی خط کمر بیرون میرفتیم. این 2 سانتیمتر رو وصل میکردیم به 2 سانتیمتر پایین قد لباس و خط باسن و بعد وصلش میکردیم به گوشه لباس. دوستانی که متد مولر کار میکنن این مراحل رو دقیقاً بهش واقف هستن. این رو ما به عنوان لقی کمر میگرفتیم و خطمون، ببینید این خط رو دیگه من روی دلای بسته نمیتونم بندازم و پشت لباس من درز میخوره. حالا میام، چون ببینید اینجا یه درز دارم، من اگر بخوام توی فاصله 1/3 برشم رو بذارم 2 تا درز نزدیک به هم اصلا زیبا نیست. میام این فاصله رو، یعنی از قسمت CB، الان دیگه CB من این نقطه شد، از CB تا خط تیره پشت رو این دفعه تقسیم بر 2 میکنم و 1/2 رو به دست میارم. پس 1/3 برای زمانی که روی دلای بسته است، قسمت پشت کمر شما درز نداره، 1/2 برای زمانی که روی دلای بازه و پشت لباس شما درز داره. خب حالا میام قسمت سرشانه. اول اینکه اگر شما هر چقدر که گوشه گردن رو در قسمت جلو باز کردین، در قسمت پشتم باز میکنید و حالا پشت لباستون رو باز میکنید. این قسمت میشه دوریز و اضافات یقه. باقی مونده رو هر چی که بود تقسیم بر 2 میکنید، نصفش رو پیدا میکنید. برای زمانی که شما قسمت سرشانه الگوتون پنس نداره. گاهی وقتا شما ممکنه متدی باشین که قسمت سرشانه شما پنس داشته باشه. اون موقع چه کار میکنیم؟ اون موقع میایم باز وسط سرشانه رو پیدا میکنیم، پنس رو منتقل میکنیم به وسط سرشانه. مثلا اگر پنس شما اینجا بود، شما میایم به میزان پنس، شما کلا مثلا 1 سانتیمتر 1.5 سانتیمتر پنس دارید، میایید از این قسمت وسط فرض کنید 1.5 پنس دارید، 75 میلیت به سمت راست، 75 میلیت به سمت چپ، پنستون رو میارید قسمت وسط سرشانه. پس یه جابجایی روی پنستون انجام میدید. من این اضافات رو پاک بکنم. پس اگر پنس داشتم پنس رو جابجا میکنیم. الان من پنس دارم، جابجاش کردم، آوردمش قسمت وسط. خب حالا میام پنس کمر رو طراحی میکنم برای بچه‌هایی که متد مولر رسم میکنن. بچه‌هایی که الگوی آماده دارن یا از الگوهای دیگه استفاده میکنن، این مراحلی که از ابتدا تا اینجا گفتم رو ندارن، از اینجا به بعدش رو انجام میدن. خودشون یک پنس روی کمر دارن، مراحل رو از این قسمت به بعد با من پیش برن. حالا ببینید من اینجا من میخوام برشم رو روی این قسمت 1/2 انجام بدم. فرض میکنم که پشت لباس من درز میخوره. خب میزان پنسم رو مشخص میکنم، پنسم رو میکشم. بچه‌های مولر اگر که پشت لباس شما درز میخورد، باید به این صورت که گفتم تا اینجا رو عمل کنید. حالا بچه‌هایی که متداشون متدای دیگه است یا اینکه دارن از الگوهای آماده استفاده میکنن، از اینجای
آموزش رو با من پیش بیان، چون دیگه یک پنس دارن وسط کمر، الگوی آمادهش پنسش آماده است و دیگه نیازی نیست این کارها رو بکنن. ولی اون کسی که میخواد از ابتدا الگوش رو به سبک مولر بکشه این مراحل رو باید طی کنه. پس من پنس رو دارم، میخوام برش از سرشانم رو طراحی کنم. اگر که پنس سرشانه نداشتم، از سر این نوک پنسم مستقیم وصل میکردم به وسط سرشانه. اما اگر پنس سرشانه رو داشتم، میام و از این نوک پنس وصل میکنم به سر پنسم که سمت یقه است، به اینجا. من باید این پنس رو توی برشم حذفش کنم. اندازه پنس رو میگیرم، بلندی پنس رو میگیرم، حدوداً اینجا میشه و وصل میکنم به این نوک پنسم، این سر پنسم. من اون خط مدادی وسط رو پاک کنم. خط رو پاک کردم که خیلی شلوغ نشه. پس ببینید از نوک پنس وصل کردم به سمت این ابتدای پنسم، به سمت راستش، و حالا این انتهای پنسم رو هم به اندازه قد پنسم پایین اومدم. الان این پنس رو من حذف کردم، آوردم گذاشتمش توی برشم. خب توی برش که بره این پنس از بین میره. حالا همین خط سمت چپی رو یه مقدار هم امتدادش میدم. حالا میگم به چه اندازه و چرا باید این کار انجام بدیم. فعلا یه مقدار امتدادش میدم. خط مرکز پنسم رو دارم، امتدادش میدم تا پایین قد لباسم. حواستون باشه این فاصله باید با این فاصله به یک اندازه باشه. کج این خط پنستون رو نکشین. این قسمت میشه پشت شماره 1، این قسمت میشه پشت شماره 2. حالا ببینید این قسمت رو ببینید یک مقدار حالت تیزی داره. من این تیزی رو نباید داشته باشم، یا با کمک پیستوله یا با کمک دست، فرقی نمیکنه. فقط مهمه که این تیزی از بین بره. این تیزی رو من از بین میبرم. وقتی که این کار رو انجام میدم یه حجمی اینجا از دور سینه لباس من در قسمت پشت کم میشه. تا نیم سانت رو اشکال نداره. ولی اگر دیدین دارین طراحی میکنین و خطتون جوری شد که وقتی میخواین این تیزی رو از بین ببرین، شما این فضایی که اینجاست بیشتر از نیم از الگوی شما میگیره، بدونین که برشتون رو اشتباه طراحی کردین. پاک کنین، از اول برش رو جوری طراحی کنین که اینجا بیشتر از نیم مجبور نشین از تیزی بگیرین، چون اینجوری دور لباستون کم میشه، دور سینه لباستون تنگ میشه. چون ما همین مقدار یک مقدارم بعد از قسمت جلو حذف بکنیم، چون این قسمت هم تیزی داره. خب حساب بکنین اگر که قرار باشه زیاد بشه لباستون تنگ میشه. خب این تکه ها رو من باید برش بزنم. قبل از اینکه تکه ها رو جدا بکنم باید یک کنترل انجام بدم. از قسمت کمر به بالا این زل رو اندازه میزنم تا اینجا. دوباره از قسمت کمر این زل رو به این صورت اندازه میزنم تا اینجا. قاعدتا این قسمت دومی ممکنه یک مقدار کمتر داشته باشه، به اندازه حتی ممکنه 2 میل 3 میل کمتر باشه. برای همین گفتم این زل رو یک مقدار امتدادش میدیم. کمبودش رو از اینجا میریم بالا، علامت میزنیم، وصل میکنیم به گوشه سرشانه. برای همین گفتم این زل رو یک مقدار امتداد بدیم. اینجا هم اگر دیدید ممکنه نوک‌چیزی داشته باشه، این رو به این صورت نوک‌چیزیشو بگیرید. حالا برش ها رو انجام میدم. تکه ها رو به این صورت برش زدم. جلوی شماره 1، جلوی شماره 2، این دوتا تکه اضافه هستن و همینطور پشت شماره 1، پشت شماره 2 و این دوتا تکه هم از این قسمت اضافه هستن. خب حالا دیگه قسمت پشت کاری نداره. قسمت جلو من باید هم این پنس رو ببندم، همین قسمت اگر که قسمت جلو تیزی داره که حتما هم داره، این رو باید آرایشش کنم یا با دست یا با کمک پیستوله. بیشتر از نیم سانت هم این مقدار رو من اجازه ندارم که حذفش کنم، همونطور که گفتم برای قسمت پشت، چون اگر بیشتر از نیم بشه دور سینه لباس تنگ میشه. خب حالا یکی از این اضلاع پنس رو، اگر که پنس کمفورت دارم، گفتم اگر متدتون سادریک باشه شما دیگه این پنس رو ندارین، یکی از این اضلاع پنس رو برش میزنم، زل بالایی رو برش میزنم،
این رو میذارم روی ضلع زیری. به این صورت شما پنس کنفورتون رو منتقل کردید به پنس سرشانه. دیگه حالا میتونید این تکه ها رو روی پارچه بندازین و برش بزنین. فقط قبل از اینکه شما این تکه رو جدا کنین باید خط راستا رو قبل از برشی که اصلا کلا بخواید اینها رو جدا کنین، خط راستا رو باید روی جلوی شماره 2 مشخص بکنید. ببینید از قسمت CF، اینجا CFه، یک مقدار ثابتی رو میایید اینجا علامت میزنید. همون مقدار رو از روی خط باسن هم علامت میزنیم و این دوتا علامت رو به هم دیگه وصل میکنیم. اینجا میشه خط راستا برای جلوی شماره 2. برای پشت شماره 1 هم به همین ترتیب قبل از اینکه این خط صافی رو که این گوشه داشت رو برش بزنیم و قیچی کنیم، شما خط راستا رو روی پشت شماره 1 علامت بزنید. خب بریم سراغ برش بعدی. دومین برش عصاییه. برشیه که از قسمت حلقه آستین رد میشه و به نوک سینه میرسه. تقریبا شبیه برش از سرشانه است ولی قسمت بالاشون با هم دیگه تفاوت داره و این برش بیشتر مناسب افرادیه که سینه های برجسته‌ای دارن، چون این برش خیلی خوب میتونه حجم سینه رو نشون بده. خب کاری که میکنم اینه که اول محل برش عصایی رو باید مشخص بکنم. اگر از متد مولر استفاده میکنین، ما اینجا یک خط داریم به اسم خط کارور. از این خط به اندازه 2 الی 3 سانتی متر بالا برید، علامت بزنید، اینجا میشه محل برش عصاییمون. اگر دارین از متدهای دیگه یا از الگوهای آماده استفاده میکنید، خط کارور رو پیدا کنید، به اندازه 2 الی 3 سانتی متر از خط کارور پایین بیاید و باز این قسمت میشه محل برش عصاییتون. با کمک پیستوله با قسمت برجسته و گود پیستوله روی این نقطه میذارم و به نوک سینه. هر چقدر که این قسمت حالت گودش بیشتر باشه، برش عصایی شما خیلی زیبا میشه، اما نه خیلی گود. ببینید این هم گوده ولی ببینید چقدر فرو رفته و داخله و حالت بقی میده. ببینید من اگر این رو بکشم، فرمش رو ببینید، این فرم مد نظر من نیست. ببینید حالا من این قسمت برجسته رو میذارم به این صورت. الان این حالت گرد خیلی خوبی داره. من این قبلی رو پاک بکنم. خب حالا باید لقه این برش عصایی رو بگیرم. این خط هلال آبی رنگی که دارم رو اندازه میزنم، وسطش رو پیدا میکنم. به اندازه 1 تا 1.5 سانت من میتونم لقی بگیرم. این میزان لقی بستگی به حجم سینه داره. برای سینه های کوچکتر 1 و برای سینه های بزرگتر یا سینه های پروتزی که قسمت برجستگی سینه خیلی زیاده، 1.5 رو شما میتونین بیرون بیایید و علامت بزنید. حالا با قسمت صافتر پیستوله میذارم انتهای این علامت ابتدای پیستوله و یک سرش هم میذارم روی نوک سینه به این صورت. ببین الان دارم با قسمت یه مقدار صافترش این کار رو انجام میدم و این خط رو میکشم، یک مقدار هم امتداد میدم به سمت بیرون. خب حالا باید پنس رو امتداد بدم تا پایین. همونطور که گفتم مثل برش از سرشانه این قسمت بالایی پنس رو، این از کمر به بالای پنس زیر سینه رو به 3 قسمت تقسیم میکنید. به اندازه نیم تا 75 صدم از طرف بیرون میان که گفتم برای چه مواقعی نیم و چه مواقعی 75 صدم و به صورت هلال وصل میکنید تا پایین که لقه پنس زیر سینه‌تون رو هم بگیرید. حالا یا با دست یا با پیستوله. که این قسمت ها دور ریز میشن. پنستون رو از قسمت مرکز تا پایین امتداد میدیم. اینجا خط مرکز وسط پنسه. این برش رو میارم اینجا تا پایین امتداد میدم و تا قد لباسم. مجدد الگوی من 2 قسمت شد، جلوی شماره 1 و جلوی شماره 2. این هم که لقه قسمت جلوی برش میخوره و این پنس هم بسته میشه. برای قسمت پشت 2 حالت داریم، یا اینکه شما در قسمت حلقه پنس لقی دارید یا اینکه پنس لقی ندارید یا کلا بستید پنس لقی رو. کاری که میکنم میام این فاصله رو، فاصله خط CB تا الان برای من متدم مولره، این خط دوم خط CBه. فاصله خط CB تا قسمت خط تیره پشت رو
تقسیم میکنم بر 2 و 1/2 رو پیدا میکنم. دیگه ما اینجا 1/3 نداریم، اصلا دیگه کاری نداریم که قسمت پشت درز داشته باشه یا نداشته باشه. چون ببینید من اگر بخوام مثلا از اینجا برشم رو شروع کنم، وقتی میخوام حلقه ببندن این حلقه رو بکشن، ببینید چه حلقه گودی میشه. این اصلا مناسب نیست و زیبا نیست. پس من میام چه کار میکنم؟ میام این فاصله رو نصف میکنم، 1/2 رو به دست میارم. یا اینکه باز اگر دوست دارین این برشتون نزدیکتر باشه به حلقه آستینتون، دوباره این فاصله رو میتونید نصف کنید، دوباره 1/2 رو به دست بیارید، از اینجا برشتون رو رسم کنید. هر چقدر که محل برش شما به حلقه نزدیکتر باشه، این پنس از این برش عصایی که دارین برش زیباتری خواهد بود. خب پس من جاش رو مشخص کردم. پس میام از CB تا خط تیره پشت. حالا اگر شما الگوتون خط تیره پشت نداشت چه کار بکنین؟ یک خط کش میذارید به این صورت. از اینجایی که دیگه ببینید ما تا اینجا حلقه آستینمون صافه، از اینجایی که داسی شکل حلقه آستین شروع میشه تا پایین علامت میزنید، خط CF تا این علامت رو مشخص میکنید، نصفش میکنید که بشه محل برش عصاییتون. پس ببینید من دارم برای تمام متدها میگم که به چه صورت جاهاش رو باید مشخص بکنید. خب من اینجا الان اینجا رو مشخص کردم. حالا ممکنه که شما مشخص کرده باشین و متوجه شده باشین که شما اگر برشتون اینجا باشه برش زیباتری خواهد بود، ولی پنستون مثلا این قسمته، پنس رو باید منتقل کنید به این سمت. هر چقدر که میزان پهنای پنستونه از طرفین این علامت برید و مجدد یک پنس جدید بکشید، یعنی این پنس رو منتقل میکنید به این سمت. خب حالا من میخوام برشم از اینجا شروع بشه، جای برش رو روی حلقه هم باید مشخص بکنم. اگر از متد مولر استفاده میکنید، این خط تیره پشت رو داریم 2 الی 3 سانتی متر از خط تیره پشت بالا میریم. اگر که متدهای دیگه استفاده میکنین، از خط کارورتون 2 الی 3 سانتی متر پایین بیاید و اینجا رو علامت بزنید. یا اینکه کلا با خطکشتون مشخص کنید اگر این هلال کجا باشه هلال زیباتری خواهد بود. خب اولین مرحله اینه که بیام و به این علامتی که دارم از این ضلع پنس، از این قسمت سر پنسم از سمت راستش اول وصل بکنم به اون نقطه‌ای که بالا دارم با قسمت گود و هلال. ببین از این نقطه وصل میکنم به این نقطه با قسمت گود و هلال پیستولم. وقتی که این رو بکشم این قسمت پنس دیگه حذف میشه. حالا این یکی ضلع پنسم رو میام با یک هلال ملایمتر با این قسمتی که صافتره وصل میکنم به اون بالا. یک مقدار هم به سمت بیرون امتدادش میدم. خب حالا ببینید این پنس کلن رفت داخل برش و این قسمت حذف میشه. اگر این قسمت بقی داشت سعی کنید که بقیشو از بین ببرین. الان برای من نداره. ببینید حتی میتونین این فاصله رو کمتر هم بکنید. خب ببینید حالا اینجا شما یک فضایی این قسمت از قسمت خط کف حلقتون از بین میره. ممکنه حدوداً 1 تا نیم تا 1 سانت باشه. پس موقعی که میخواین الگوتون رو طراحی کنید حواستون به این نکته باشه که موقع طراحی برش ها شما یک فضایی از فضای سینه‌تون کم میشه، یک مقدار آزادی بیشتری به اون قسمت بدید. مثلا این قسمت آزادیش رو بیشتر بدین که بعداً لباستون تنگ نشه. خب این قسمت میره توی برش، شما خط مرکز برشتون رو دارین، خط مرکز ساسونتون رو دارین، به پایین میکشین به قد لباستون و این قسمت هم که برش میخوره. مجدد میشه پشت شماره 1 و پشت شماره 2. حالا این خطی رو که اینجا داشتیم از قسمت کمر تا بالا یک بار این هلال رو اندازه میزنیم با متر ایستاده، یک بار هم این هلال رو اندازه میزنیم. قاعدتا این هلالی که اینجا هست
یک مقدار کوچیک‌تره، کمتره. هر چقدر تفاوتش بود به همون مقدار بیرون میایم و حلقه تنه رو مجدد آرایش میکنیم. برای قسمت جلو هم همین کار رو میکنیم، اما ابتدا باید پنس رو ببندیم و بعد این کار رو انجام بدیم. این قسمت هم شما ممکنه تیزی داشته باشین، این تیزی رو میگیرید. اصلا نباید هیچ قسمتی نوک تیز باشه. پنس رو میبندیم و بعد کنترل میکنیم که ببینیم این حلقه چه مقدار کمتر داره. خب حالا ممکنه که شما الگویی داشته باشین، این زمانی بود که شما پنس نداشت. ممکنه که پنس داشته باشین توی حلقه و پنس لقی حلقه رو نبسته باشیم. اون موقع بعد چه کار کنیم؟ من این پنس لقی رو توی حلقه بکشم و بیام که ادامه مراحل رو بهتون توضیح بدم. پنس لقی حلقه رو گذاشتم. خب دیگه به جای اینکه بخوام بیام حذفش کنم، یه دفعه این پنس لقی رو میدم توی برش عصایی. حالا این دفعه برش عصایی رو این سمت توی 1/2 بعدی میام طراحی میکنم که طراحی این رو هم ببینید. پنسم رو دارم، قسمت پایین پنسم رو دارم، چون پنسم رو منتقل کردم به قسمت 1/2 دیگه فرض کنید که این برش نیست. حالا این سر پنس رو یه بار میام وصل میکنم به سمت بالایی پنس لقی، ببینید به این صورت، با قسمت برجسته. یک بار برای دفعه بعدی توی 2 مرحله بعد انجام بدم. یک بار این سر پنس رو اول به صورت صاف وصل میکنم به این قسمت. حالا با قسمتی که یه مقدار هلالش کمتره وصل میکنم به سر دوم پنسم، به سر پایینی پنسم، به این صورت. این قسمت نباید تیزی داشته باشه. تیزی یا بغلیشو میگیرم، تیزیشو میگیرم و الان این پنس لقی منتقل شد توی برشم. هم برش عصایی دارم، هم پنس لقی دارم. این قسمت رو هم که پنس اصلیم شده و به صورت یک خط صاف مرکز رو به پایین میکشم. همیشه الگوهاتون رو با مداد بکشین که اگر اشتباه شد پاک کنیم. من اینجا پهنه پنسم اندازه نبود، مجبور شدم غلطگیر بگیرم و مجدد اصلاحش کنم. این خطی که اینجا هست رو شما باید یک مقدار امتداد بدین و دوباره از قسمت کمر به بالای این خط و از قسمت کمر به بالای این خط رو اندازه بزنین. قاعدتا خط پایینی کوچیک‌تره، اضافاتش رو بیرون بیاید و مجدد حلقه آستین رو طراحی بکنید. خب این برای زمانی بود که شما پنس لقی حلقه آستینتون رو نبسته بودید یا توی متدهایی که حلقه آستین پنس داره. من حالا این قسمت قرمز رنگ، این پنس قرمز رنگ رو برش میزنم، این رو هم برش میزنم تا بتونم این تکه رو پنسش رو ببندم و آرایش حلقه جلو رو انجام بدم. برای برشش از قد لباس این خط رو شروع کردم، این خط صاف رو برش زدم. حالا این خط رو برش میزنم، میام و اینجا این رو جدا میکنم، سایر قسمت ها رو برش میزنم. برای این قسمت که بیرون اومدم و حلقه جدید رو طراحی کردم رو برش میزنم. پهلوها رو برش میزنم و سایر قسمت ها. داخل پنسم خالی میشه. اما برای قسمت جلو از قد لباس قیچی میکنم، ضلع پنس رو قیچی میکنم، ضلع بالایی که لقی رو گرفته بودم و قیچی میکنم. حالا اول خط بالایی رو ببینین، الان من دارم تکیه جلوی شماره 1 رو برش میزنم، خط بالایی رو برش میزنم. ببینید خط بالایی برش خورد، اضافات حلقش قیچی میشه این قسمت. حالا برای این تکه داخل پنس رو خالی میکنم، این قسمت هاشور خورده رو حذفش میکنم، این تیزی جلو رو که با قرمز از بین بردم این رو هم قیچی میکنم، ضلع پنس و داخل پنس برش میخوره به این صورت. یکی از اضلاع
پنس کنفرم رو قیچی میکنم. این زل رو روی این زل میذارم. حالا اندازه میزنم. باز اینجا کنترل میکنم که من اینجا تیزی نداشته باشم. این مقداری که حذف میکنم بیشتر از نیم نشه. حالا باید کنترل بکنم حلقه ها رو. از قسمت کمر تا حلقه رو این هلال رو اندازه میزنم. از قسمت کمر تا حلقه رو هم این هلال رو اندازه میزنم. حواستون باشه اینجا وقتی دارین تیزی رو میگیرین خیلی ازش نگیرین، بیشتر از نیم نشه، چون میایید فضای سینه‌تون رو کم میکنین، دوباره خطهای مورب به این صورت توی لباستون ایجاد میشه. خب این رو اندازه میزنم، هر چقدر که کم داشت بیرون میام و حلقه آستینم رو مجدد آرایش میکنم و طراحی میکنم. حالا دیگه میتونم اضافات رو قیچی کنم. این کار رو حتما انجام بدین که موقع دوخت این دوتا تکه رو وقتی میخواین به همدیگه بدوزین اندازه همدیگه باشن. خطوط راستا رو هم در جلوی شماره 2 و پشت شماره 1 مثل روشی که برای برش از سرشانه انجام دادیم پیدا کنید و علامت بزنید. برش بعدی که میخوام راجبش صحبت کنم برش فیانگوه. اشتباهی که اکثرا میکنن اینه که برش فیانگو رو با برش عصایی یکی در نظر میگیرن، اما برش عصایی و برش فیانگو دو تا برش کاملا متفاوت از همدیگه هستن. اصل برش فیانگو برشیه که از توی یقه شروع میشه. ببینیم برش عصایی از حلقه آستین شروع میشه، پس برش فیانگو نه از سرشانه و نه از حلقه آستین بلکه از حلقه گردن لباس شروع میشه. جای مناسبی که جای استانداردی که معمولا برای برش فیانگو در نظر میگیرن از خط مرکز جلو، اینکه اول ابتدا شما باید یقتون رو به هر صورتی که خواستین طراحی بکنین، هر یقه‌ای که میخواد باشه. حالا اگر میخوان یقتون یه یقه گرد گشاد باشه، مثلا فرض کنین من میخوام این یقه رو داشته باشم، فرض کنین طراحی‌های یقتون رو انجام دادین. بعد از اینکه یقتون رو طراحی کردین از خط مرکز جلو به اندازه 3 الی 4 سانتی متر داخل بشین، علامت بزنین و وصل کنین به نوک سینه. حالا ممکنه تو مدل‌های مختلف شما این برش رو بالاتر هم ببینین، ولی استانداردش 3 تا 4، ولی خب توی خیاطی همه چیز قابل تغییره. حتی میتونیم این رو بالاتر ببریم. تو بعضی از مدل‌ها ممکنه شما ببینین این حلقه گردن رو اندازه زدن نصفش رو یا حتی بالاترش رو علامت زدن. من هر دو حالت رو بهتون نشون میدم. فرض کنین من حالا میخوام این مدل رو طراحی کنم، باز وصل میکنم به حلقه گردن. باید یک پنس لقی از این برش فیانگو من بگیرم، قسمت وسط این خط آبی رنگ رو پیدا میکنم. باید به اندازه کلن به اندازه نیم تا 75 میل من لقی بگیرم. یعنی اگر میخوام نیم لقی بگیرم 25 اینجا 25 اینجا. اگر میخوام 75 بگیرم 75 میل لقی بگیرم کلش بشه 75 تا، نه که هر طرف، نه مثل برش سرشانه که از هر طرف ما مثلا نیم میرفتیم و لقی میگرفتیم. توی برش فیانگو کلن باید این لقی بشه نیم یا 75. به صورت یک پنس وصل میکنم به مرکز سینه. اگه بخوام این برش رو داشته باشم هم باز هم به همین ترتیب وسطش رو پیدا میکنم، مجدد مجموع نیم یا 75 صدم لقی میگیرم و به صورت یک پنس این رو من میبندم. خب حالا ببینید این قسمت ما یک حالت تیزی داریم. هر چقدر که برش شما به سمت قسمت مرکز جلو نزدیکتر باشه، این قسمت تیزی که اینجا دارین بیشتره. ببینید توی مدل، ببینید این قسمت تیزی رو ببینید. پس ما این تیزی رو داریم ولی باید کنترلش کنیم و مدیریتش بکنیم که خیلی زیاد نباشه. این رو من میتونم اصلاحش کنم به این صورت. حالا هر چقدر که به سمت راست لباس بره، هر چقدر که به سمت حلقه آستین بره، ببینید ما اینجا توی قرمز رنگه قسمت تیزی زیادی نداریم. خب اینها جدا میشن، این قسمت ها برش خورده میشن و
برش فیانگوی شما تا پایین از این قسمت مرکز سینه هم تا پایین شما میتونید امتداد بدین و برشتون رو تا پایین داره. نکته خاص دیگه ای نداره. ببینید توی مدل از این قسمت یقه برش خورده رفته تا پایین، داخل پنس رو هم خالی میکنید. به این صورت برش فیانگوی شما طراحی میشه. برای قسمت پشت دیگه نیازی نیست برش فیانگو داشته باشیم. میتونین برش های دیگه مثل برش از سرشانه داشته باشین یا اینکه اصلا پنس رو به صورت معمولی بدوزید. حالا ممکنه توی آموزش های مختلف شما برش فیانگویی دیده باشین که از قسمت حلقه بیاد و بین کمر و خط باسن و خط کمر قطع بشه. ببینیم برش فیانگوی اصلی نیست. برش فیانگوی اصلی اینه. برش فیانگویی که از قسمت حلقه آستین میاد به قسمت پنس میرسه و به این قسمت محدود میشه، یک جور انتقال پنسه که الان این رو هم براتون توضیح میدم که اگر جایی به اسم برش فیانگو دیدین بدونین که برش فیانگوی اصلی نیست، جوری از نمونه از انتقال پنسه. خب ببینید من میام جای این برش رو پیدا میکنم. همونطور که بهتون گفتم از این خطی که دارم مثل برش عصاییتون جاش رو پیدا میکنم و علامت میزنم. خب حالا وصل میکنم همون کارهایی که برای برش عصایی انجام دادیم. یک بار با قسمت هلال توپر به اندازه 1 تا 1.5 لقی میگیرم و با قسمتی که صافتره این قسمت رو طراحی میکنم. دقیقاً شبیه برش عصایی. حالا محدوده خط کمر تا خط باسن رو من میام اندازه میزنم. حدوداً نمیشه بگیم نصف چون خیلی کوتاه میشه. البته بستگی به مدل داره. ممکنه برش بیاد و به اینجا برسه، یعنی به نصف برسه. ولی از خط باسن حدوداً 5-6 سانتی متر میتونیم بالاتر بریم. یک بار از این قسمت من وصل میکنم. ببینید اول طراحیتون رو با مداد انجام بدین. وصل میکنم، از این سر وصل میکنم به این علامت، یک بار هم از این سمت وصل میکنم به این علامت. ببینید پس میشه اینجا که نباید نوک تیزی داشته باشم به این صورت، این هم از اینجا میاد به این صورت. یعنی من این پنس اینجا رو آوردم داخل این قسمت. ببینید این باز هم تکرار میکنم، برش فیانگو نیست، یک مدل برشه، یک مدل انتقال پنسه که در نهایت شما این پنس رو میبندید و منتقل میکنید به این قسمت. این برش فیانگوی اصلی که برش خاصی نداره، شما فقط این قسمت رو میبندید، اینها رو حالا یا این رو داخلش رو خالی میکنید تا پایین. این دومی رو براتون برشش رو انجام میدم که بهتر متوجه بشین. ببینید این قسمت رو جدا میکنم. تا بالا همون کاری که برای برش عصایی کردیم برای این برش هم باید انجام بدیم. از خط کمر تا این قسمت رو اندازه بزنیم و از خط کمر تا این قسمت رو هم اندازه بزنیم. اگر اینجا کم داشت بیرون بیایم و مجدد حلقه آستین رو آرایش کنیم. حالا این قسمت اضافه رو برش میزنم. داخل پنس خالی شد. این قسمت بالا خالی میشه. یکی از اضلاع پنسم رو قیچی میکنم، پنس رو میبندم. ببینید به این صورت. پس ببینید این برش، اگر دیدین بدونین که این برش فیانگوی اصلی نیست. این نوعی برش، نوعی انتقال پنسه که حالا در بعضی از آموزش ها ممکنه شما اون رو به اسم برش فیانگو ببینید. برش فیانگوی اصلی این برشیه که از توی حلقه گردن میاد و به نوک پنس زیر سینه‌تون میرسه. برش دیگه که میخوام راجع بهش صحبت کنم برش نیمه است که ممکنه حالا شما به اسم برش مزونی
اون رو اسمش رو شنیده باشین، ولی اسم اصلیش برش نیمه است. معمولا زمانی ما این برش نیمه رو انجام میدیم که یا متراژ پارچمون کافی نیست، چون شما وقتی پارچه رو الگوتون رو برشدار میکنین میزان بیشتری پارچه احتیاج دارین، یا اینکه قسمت پایین لباستون پارچه‌تون حاشیه داره، گل‌های حاشیه‌ای داره و شما نمیخواین این حاشیه‌ها رو برش بزنید و میخواین حاشیه پارچه‌تون به صورت کامل پایین لباستون سالم بمونه. خب ببینید این برش نیمه در برش از سرشانه، برش عصایی میتونه وجود داشته باشه. الان من در برش از سرشانه این برش نیمه رو بهتون نشون بدم. ما این برش از سرشانه رو انجام دادیم. الگوی ما به 4 قسمت تقسیم شد. اینها رو روی پارچه میذاریم، برش میزنیم. توی برش از نیمه به این صورته که شما برشتون رو طبق روال قبل انجام میدین، طبق آموزشی که دیدین، ولی این برش رو ببینید تا خط باسنه. من اینجا رو چسب بزنم. برش به این صورته. شما وقتی برشتون رو طراحی کردین دیگه این خط پایین رو امتداد نمیدید و قیچی کنید، فقط این قسمت رو قیچی میکنید. برای قسمت جلو به این صورت، برای قسمت پشت هم به همین صورت. ببینید، یا میتونید برشتون رو انجام بدین بعد مثل من بچسبونید، یا از همون ابتدای کار دیگه این خط پایین رو، خط مرکزی رو که به سمت پایین بود دیگه برش نزنید. این میشه برش از نیمه. حالا این رو چطور باید روی پارچه بندازیم و برش بزنیم؟ به همین صورت الگو رو روی پارچه میندازین و برش میزنید. برای دوختش ببینید اینجاها ما زاپاس دوخت داریم دیگه، این قسمت ها خالی زاپاس دوخت داریم، اینجا هم داریم، ولی اینجا رو چه کار کنم که زاپاس دوخت ندارم؟ حداقل من یا اینجا که من زاپاس دوخت ندارم باید چه کار بکنم؟ باید یک فضایی رو به عنوان زاپاس دوخت ایجاد بکنم. میام پنس لقه پهلو رو میبندم. حالا ممکنه تو بعضی از متدها به اسم پنس پیکره شما بشناسید. روی خط کمر به اندازه 1 سانتیمتر من پنس میگیرم. روی خط کمر نیم سانت میرم بالا، نیم سانت میام پایین. این دوتا علامت رو اگر که شما الگوتون جوریه که همیشه پنس پیکره میبندین، خب پنس پیکره جاش بالاتر از این خط کمره، اون رو ببندین. ولی اگر نه، دارین مثل من از متد مولر استفاده میکنین یا متدای دیگه که پنس پیکره نداره، روی خط کمر نیم بیایید پایین، نیم برید بالا، این رو وصل کنید به این قسمت. بعضی از دوستان متدشون جوریه که حتما باید یک لقه توی پهلو ببندن. از خط کمر به اندازه 1 1.5 بالا میرن، از اینجا بالا میرن، یه پنس ببندن. اون برای این کافیه. ولی اگر شما همچین پنسی رو ندارید، کافیه که فقط همین پنس رو ببندید. حالا قسمت بالا رو برش میزنم، خط بالا رو برش میزنم، قشنگ تا این اتصالش رو ولی قطع نمی کنم. این زل رو روی این زل میذارم. اینجوری هم 1 سانت پنس لقه از پهلو بستم، هم ببینین اینجا یک فضای ایجاد شد برای این دوخت این تکه. حالا ممکنه که شما بگین اصلا الگوی من پنس لقه نیاز نداره، این قسمت قشنگ یا پنس های لقش از قبل گرفته شده و من این الگو رو به صورت آماده دارم. اینجا پهلو کم میشه. اینجا که پهلو کم شد شما باید یه تیکه کاغذ بچسبونید و این 1 سانتی که اینجا حذف کردین 1 سانت رو بالا برین و از این قسمت داسی شکل، نه از بالا، از قسمت داسی شکل با یه هلال ملایم حلقه آستین رو مجدد طراحی کنید. این برای چه زمانیه؟ برای زمانیه که شما مطمئنین پهلوی شما اصلا لقی نداره، اصلا کیس نمیشه، اصلا پف نداره، یا یه الگوییه که شما به صورت آماده تهیه کردین، مطمئنین که از قبل پنس لقی پهلوش گرفته شده. چون ما تو خود متد مولر هم همون ابتدای امری که داریم الگوهامون رو میکشیم، یه پنس لقی اینجا میبندیم. حالا شما اگر پنس لقیتون رو از قبل بستین و الگوتون آماده است، این 1 سانتی که اینجا کم شد و از اینجا جبران کنین. اما اگر پنس لقی رو اصلا تا حالا نبستین یا پنس پیکرتون رو نبستین، نیازی به این کار نیست. خب برای قسمت پشت چطور؟ برای قسمت پشت هم همینطور. از خط کمر سمت پهلو نیم سانت میرم پایین، نیم سانت میرم بالا، وصل میکنم به این قسمت. ببینین من تمام نکات رو
برای تمام الگوها دارم یادآوری میکنم. مجدد قسمت بالایی رو قیچی میکنین و پنس رو میبندیم. سمت بالا رو روی سمت پایین میاریم که بتونیم یک فضا در این قسمت ایجاد کنیم. ببینید الان اینجا یک فضای 1 سانتی من دارم که میتونم به عنوان زاپاس دوخت ازش استفاده کنم. باز شما اگر دوباره مثل قسمت جلو اگر که میدونید این پنس لقی پهلوتون رو میگیره که نیازی نیست اینجا کاغذ اضافه کنید و فضا اضافه بکنید. ولی اگر که قبلا پنس لقی رو گرفتین یا الگوتون یک الگوی کاملا فیته که در قسمت پهلو هیچ لقی نداره، هم کاری که برای قسمت جلو کردیم برای قسمت پشت هم میکنیم. 1 سانت بالا میریم و حلقه آستین جلو رو طراحی میکنیم. مجدد از قسمت داسی شکل من این طراحیمو انجام میدم که با این کار اصلا دور حلقه لباس من تغییری نکنه و تنظیماتش به هم نخوره. خب حالا برای اینکه این رو روی پارچه بندازم نیازی نیست شما این فضا رو، وقتی که فرض کنین که شما این صفحه برش من پارچه است، وقتی روی پارچه میندازین این قسمت ها رو صابون میزنین، رد دوختش رو میندازین، برش میزنین. دیگه این قسمت داخل رو نباید خالی بکنید، چون اگر خالی کنید پشت کارتون تمیز در نمیاد. پس این قسمت های داخل رو خالی نمی کنید، فقط جای دوختش رو مشخص می کنید و از پشت می دوزید. پس به همین صورت روی پارچه میفته بدون اینکه این فضای داخلی خالی بشه. آخرین مبحث آموزش امروز فرمدهی به برش هاست. شما یاد گرفتین که انواع برش ها رو روی الگوتون الگو سازی بکنید. حالا فرض کنید که شما یک برش عصایی یا یک برش از سرشانه دارین و میخواین این برش عصایی و یا برش از سرشانه رو برای یک پیراهن به کار ببرید. این روش هایی که ما الان انجام دادیم مناسب پیراهن های راسته هستن. ببینیم ما اومدیم از خط باسن قد لباس رو اضافه کردیم. قد لباس مستقیم اومده پایین، این خط باسن و این لبه پایین لباس با همدیگه هم اندازه هستن. پس این الگو مناسب لباس راست است. حالا شما میخواین پیراهن ترک فون بدوزین، میخواین این الگوها رو فون کنید، چه در الگوی برش عصایی چه در الگوهایی که برش از سرشانه دارن. روش یکیه، من روی برش عصایی انجام میدم، شما میتونین روی برش از سرشانه هم انجام بدین. پس من میخوام یک پیراهن ترک عصایی داشته باشم که برش عصایی داشته باشه. خب من باید یک مقدار عوضمان به این الگو بدم، هم در قسمت جلو و هم در قسمت پشت. زیر این تکه ها کاغذ میچسبونم تا بتونم ادامه مطلب رو بهتون آموزش بدم. به دو صورت میتونم به الگوی پیراهن برش دارم عوضمان بدم و فونش بکنم. روش اول عوضمان جداه. توجه کنید که شما هیچ وقت به قسمت مرکز جلو و مرکز پشت فضایی رو به عنوان عوضمان اضافه نمی کنید. فقط عوضمان ها و فضاها رو به پهلوها و بین برش ها میتونید بدید و اضافه بکنید. قد لباس رو هر مقدار که خواستیم بلند میکنیم، بلندیش رو هر چقدر که خواستیم دل بخواهه. برای هر قد لباسی این قانون هایی که میگم یکسانه. از پایین لبه لباستون به اندازه 4 تا 8 سانتی متر میتونید خارج بشید و یک خط صاف بکشید. پس به اندازه 4 تا 8 سانتی متر. اینجا هم به همین ترتیب. پس اینا همه به اندازه 4 تا 8 سانتی متر. مقدار مساوی باید خارج بشید و اندازه بزنید که عوضمان هاتون نظم مناسبی داشته باشن. حالا این علامت رو میتونید به خط باسن یا به خط کمر وصل کنید. اگر به خط کمر وصل بکنید فون شدن لباستون از خط کمره. اگر به خط باسن اضافه کنید فون شدنش از خط باسن میشه. ولی خب معمولا زیباتر اینه که به کمر وصل بکنید که از قسمت کمر لباس شما فون بشه. اینجا هم به همین ترتیب. خب حالا هر موقع که ما لباسی رو فون میکنیم، بخشی از لباسی رو فون میکنیم، باید اونجا فونگیری رو انجام بدیم. ببینید شما یک خط اینجا دارین، خط قرمز رنگ، یک خط پهلوی اولیه هم داشتین. مسلما این خط قرمز رنگ از این خط پهلوی اولیه بزرگتره. این دوتا رو باید هم اندازه بکنید وگرنه گوشهای لباس شما به سمت پایین ریزش پیدا میکنید. این خط قرمز رنگ رو اندازه میزنید. از این خط کمر، از اونجایی که خطتون رو بهش وصل کردین، اگر به باسن وصل کرده باشین از باسن تا قد لباس، اگر به کمر وصل کرده باشین از کمر به پایین رو
این خط رو، این مسیر رو اندازه میزنید. مقداری رو که اضافه تر هست، این خط کج اضافه تر داره، ممکنه نیم سانت، ممکنه 3 میل، 4 میل، هر چقدر که کم داشت رو شما اون هر چقدر که اضافه تر بود رو علامت میزنید و به صورت یک هلال ملایم وصل میکنید به قسمت پهلوی لباس. این قسمت دورریز میشه. برای این دو تکه هم به همین صورت گفتم، هر زمانی که شما هر قسمتی از لباس، فرقی نمیکنه آستین لباستون باشه، پهلوهای دامن راسته باشه، فرقی نمیکنه، هر جایی رو که شما فونگیری انجام دادین، فون کردین، باید عمل فونگیری رو هم انجام بدین. به این صورت این قسمت ها دورریز میشن. همونطور که به قسمت های جلو عوضمان دادیم، به قسمت های پشت هم عوضمان میدیم. فقط حواسمون هست که به خط مرکز پشت چیزی رو اضافه نمی کنیم، فقط به این قسمت و طرفین تکه شماره 2 عوضمان میدیم که مراحلش دقیقا شبیه قسمت جلوست، نکته اضافه تری نداره. من میخوام به قسمت پشت عوضمان سر خود بدم. برای اینکه عوضمان سر خود بدم، مشخص میکنم که میخوام عوضمانم از کجا باشه، از کمر باشه یا از باسن. فرض کنیم میخوام از کمر من عوضمانم شروع بشه. میام روی خط کمر، گفتیم به این خط مرکز وسط کاری نداریم، به این چیزی اضافه نمی کنیم. روی خط کمر که اینجا خط کمره، میام به اندازه 3 سانتی متر علامت میزنم. داخل میشم و علامت میزنم. اینو تا پایین یک خط صاف میکشم. این خط رو برش میزنم. اینجا رو هم برش میزنم. روی تکه شماره 2 دوباره روی خط کمر، چون میخوام عوضمانم از روی خط کمر باشه، دوباره 3 سانتی متر از طرفین، 3 سانتی متر از این سمت علامت میزنم، 3 سانتی مترم از این ور علامت میزنم. این علامت ها رو به پایین وصل میکنم. اینها رو هم برش میزنم. این رو برش میزنم، این رو برش میزنم. این خطی که اینجاست، اینجا هم همینطور. این رو علامت میزنم، برش میزنم، این رو هم برش میزنم. سعی کنین از این نقطه‌ای که برش میزنید اتصالتون از روی خط کمر قطع نشه. اگر هم قطع شد مسئله ای نیست، ولی خب اگر قطع نشه بهتره. یه تیکه کاغذ میچسبونم. این قسمت رو، کاری به این قسمتی که برش زدم ندارم، این قسمت رو ثابت میکنم از خط مرکز پشت. این رو ثابت میکنم. حالا مشخص میکنم چقدر میخوام عوضمان بدم. اگر که این قسمت قطع شد، گفتم سعی کنین قطع نشه، اما اگر قطع شدم بذارین بهتون بگم چه کار باید بکنید. بذارین من قطعش کنم. این گوشه رو میذارید اینجا، این گوشه رو میذارید اینجا سر جای خودش، اصلا این تکون نخوره. با دستتون میگیرین، ببینین میخواین چقدر عوضمان بدین، میخواین فاصله این دو لبه چقدر باشه. مثلا میخواین 8 سانتی متر باشه. 8 سانتی متر رو پیدا میکنیم از این لبه. میتونید اول 8 سانتی متر رو علامت بزنید، بعد عوضمان رو هم مرتب بکنید. خب من الان 8 سانتی متر از این لبه 8 سانتی متر علامت میزنم. حالا این گوشه رو میذارم اینجا، قشنگ سر جای خودش تنظیم میکنم که این لبه بیاد توی اینجا. ببینید اندازه میزنم، ببینم فاصله این دوتا همون 8 سانتیه که مد نظرم بوده. خب این رو یه چسب میزنم، فیکسش میکنم. وقتی که این کارو میکنین، این لبه این قسمت روی قسمت بالایی قرار میگیره. این رو باید اندازه بزنید. همین اول مشخص بکنید که این تکه رویی چقدر روی این تکه قرار گرفته. معمولا نیم سانت، 1 سانت. الان شما ببینید این اینجاست، اومده اینجا. این فاصله رو اندازه میزنیم. اینو اندازه میزنیم. ببینیم مثلا چقدر. خب ما این رو باید جبرانش بکنیم. از اینجا همون مقداری که اینجا روی همدیگه رفتن، از این لبه پایین میام و حالا صفرش میکنم به این قسمت پایین. ببینید صفرش کردم به این قسمت پایین، قسمت وسط مرکز سی بی. به این صورت
اضافاتش رو قیچی میکنم. برای قسمت پشت شماره 2 هم به همین صورت این دوتا تکه رو قیچی میکنم. خب از طرفین از قسمت پایین یک خط صاف میکشم. هر چقدر به قسمت پشت شماره 1 عوضمان دادم به این هم همون مقدار عوضمان میدم. 8 سانتی متر به این سمت، 8 سانتی مترم به این سمت. تکه ها رو میارم، این سرش رو میذارم اینجا بدون اینکه تکون بخوره، میارم میذارم این قسمت. ببینین باید انتهاش برسه به این علامت. این ورم همینطور. اینم دوباره میذارم اینجا بدون اینکه تکون بخوره. این نقطه ثابت اینجا فیکس میشه. مشخص میکنم چقدر روی هم دیگه قرار دارن. اندازه میزنم. ببینین برای اندازه زدنش اینجا رو به خط میکشم، برش میدارم، این فاصله رو اندازه میزنم. هر چقدر که بود به لبه پایین این ور اضافه میکنم. این ورم همینطور به این لبه پایین اضافه میکنم و صفرش میکنم به قسمت مرکز پشت. ببینید از اینجا میام به صورت هلال به این قسمت، از اینجا هم به صورت هلال به این قسمت و در نهایت اضافات الگو رو قیچی میکنم. خب اینم از روش‌های فرمدهی به برش‌ها که اینجا عوضمان جدا بود و اینجا عوضمان سرخود رو شما روشش رو یاد گرفتین. به جرئت میتونم بگم این آموزش میتونه براتون یک دایره المعارف باشه برای انواع برش‌ها، چون تمام نکاتی رو که شما برای برش‌ها باید بلد باشین رو تو این آموزش بهتون سعی کردم که مختصر و مفید آموزش بدم. اگر این آموزش رو دوست داشتین خوشحال میشم که نظراتتون رو با من در میون بگذارید و اگر که مورد پسندتون واقع شده با لایک و کامنتاتون از من حمایت کنید. من توی یک آموزش عوضمان دادن به آستین رو هم بهتون یاد دادم. من اینجا عوضمان به بالا تنه رو یاد دادم. در اون آموزش بهتون یاد دادم چطوری میشه به روش‌های مختلف به آستین عوضمان داد و آستین رو فرم داد. اگر دوست دارین عوضمان دادن به آستین رو هم یاد بگیرین که مکمل این آموزشه، ویدیوی بالا رو حتما ببینید.